سلام به همه. ویدیوی امروز مخصوص کمپراست. اگه عاشق سفر یا اهل رستوران رفتن نیستی دیگه لازم نیست غذای سرد و کنسروی بخوری. ولی چطوری؟ نوید اینجاست که پاسخ این سوال ما رو بده. سلام به بینندگان عزیز. اجاق غذای کوچیک و مسافرتی برای کمپرها و کوهنوردها ساخته شدند، ولی با توجه به ویژگی‌های جالب و جذابشون خیلی زود توی سفرهای بین شهری و توی سفرهای خانوادگی جا باز کردن. به جز اون تولید محتوا رو برای فود بلاگرها خیلی ساده و راحت کردن. کوسر دیدی حتما. یه دونه از این اجاق غذا رو میبرن توی طبیعت و یه خوراک درست میکنن و کلی ویدیوی جالب و جذاب درست. منم دیدم مامانا توی پیکنیک های تو شهری تو پارکا کنار رودخونه ها از این اجاق غذا با خودشون میبرن و برای گرم کردن غذا و درست کردن چای استفاده میکنن. نوید من یادمه که قبلا از پیکنیک استفاده میکردن، خیلی سنگین و بزرگ بود و جای خیلی زیادی صندوق عقب ماشین میگرفت و تهیه کردن گازش هم خودش دردسرای خودش رو داشت، خیلی خطرناک هم بود. این اجاق گازهای مسافرتی که میگی از چه گازی استفاده میکنن؟ خب اونا که واقعا نسلشون در حال انقراض هست. مدل های جدید سوخت پروپان یا بوتان دارن، همونجوری که تو تصویر هم میبینید با سوخت های پروپان و بوتان پر میشن که خیلی شبیه به به همون گازی هست که توی خونه ها هست. البته نمونه های حرفه‌ای ترش که برای کوهنوردها و کمپرها ساخته شده سوخت های مثل قرص الکل یا که جامد هست یا سوخت های مایع دارن که برای شرایط سخت آب و هوایی خیلی بهتر کار میکنه. خب این سوختایی که گفتی توی انتخاب اجاق گاز ما تأثیری هم داره؟ چطوری میتونیم یه اجاق گاز مسافرتی خوب انتخاب کنیم؟ این موضوع خیلی بسته به استفاده شما داره. مثلا من به کوهنوردها مدل‌های تاشو رو پیشنهاد میدم. این مدل‌ها کوچیکه، راحت جمع و باز میشه. یه سری کیف دارن که توی کیفاشون معمولا یه دونه کتری و یه دونه مایتابه هم هست. و اینا قرص الکل هستن، به همین خاطر خیلی راحت تو برف، تو کوه، تو باد، هر جا باشه به راحتی روشن میشن و خیلی راحت میتونن ازشون استفاده بکنن. فقط مسئلهشون اینه که حجمشون کمه، برای یکی دو نفر میتونن آب جوش بیارن یا برای یکی دو نفر میتونن غذا گرم کنن. پس اگر مثل من اهل پیکنیک و مسافرت دست جمعی باشم باید حتما نمونه‌های بزرگتری انتخاب کنم. فکر کنید برید پیکنیک، بعد از کلی رانندگی و خستگی میخواید چایی بخوری، نتونی با کسی شریک شی. من که بهم نمیچسبه. ببین اونم راه داره، دو تا راه داره. یکیش اینه که هر کس بتونه برای خودش یه دونه از اون کوچیکا داشته باشه، یعنی که میتونی یه دونه بزرگش رو بگیر وقتی میدونی جمعتون بزرگه. حالا نمونه‌های بزرگتر این اجاق گازا خطرناک نیستن؟ به هر حال ببین شما داری با آتیش کار میکنی و خب شعله و آتیش و اینا خطر داره. شما چوبم بخوای آتیش بزنی بالاخره باید یه سری نکات ایمنی رو رعایت بکنی، ولی اینا ایمن طراحی میشن و در صورتی که خاموش باشه خطراتش خیلی کمتر میشه. سیلندر گاز جدا میشه. یه سری از این سیستم‌های ایمنی روشون داره که خطراتش رو به حداقل میرسونه. خب من چند تا نکته برای استفاده از این اجاق گازهای مسافرتی آماده کردم که بهتون بگم. اجاق گازها رو روی سطح صاف و پایدار قرار بدید. از روشن کردن اجاق گاز در فضای بسته خودداری کنید. هنگام استفاده از اجاق گاز مراقب بچه‌ها و حیوانات خونگی خودتون باشید. قبل از تعویض کپسول گاز حتما اجاق رو خاموش کنید. بعد از استفاده از اجاق گازم مطمئن بشید که شعله کاملا خاموش شده و اگه چیزی از قلم افتاد شما برای ما کامنت کنید. نوید خیلی پرسیدن که روی این اجاق گازهای مسافرتی از ظرف تفلون هم میتونیم استفاده کنیم؟ ببین مانعی وجود نداره که ما بخوایم حتما چه ظرفی روی اینا استفاده بکنیم. حرفه‌ای‌ها از ظرف‌های نازک استفاده میکنن. چرا؟ چون که میخوان محتویای ظرفشون سریعتر داغ بشه. خب چطوری میتونیم این اجاق گازها رو بعد استفاده تمیز کنیم؟ خیلی ساده هست. کافیه بذاریم خنک بشه، بعد با پارچه و آب گرم تمیزش کنیم و ترجیحاً هم از شوینده‌های قوی نباید استفاده کنیم. خوشبختانه تمیز کردن اجاق گازهای مسافرتی از اجاق گازهای خونگی هم راحت تره. میتونی چند تا برند خوبم بهمون معرفی کنی؟ من برای کوهنوردا و کمپرها که کار حرفه‌ای انجام میدن برند جت بویل رو توصیه میکنم. برای کسایی هم که به طور عمومی استفاده میکنن برند هامیگاز و برند کلمن تنوع خوبی داره و میتونن بین نمونه‌های مختلفش انتخاب کنن و لوازم جانبیش هم توی بازار به راحتی گیر میاد.
خب نوید، خیلی پرسیدن که این اجاق گازهای مسافرتی فقط برای به جوش آوردن آب و چای درست کردنه یا میتونیم باهاشون توی چادر هم آشپزی کنیم و غذا درست کنیم؟ توی چادر واقعا خیلی تعجب کردم از سوالی که پرسیدی، ولی خوب شد پرسیدی، شاید بالاخره برای یه عده سوال باشه که چادر فضای سربسته به حساب میاد یا نه. به هر حال روشن کردن این اجاق گازها توی چادر کار خیلی ایمنی نیست و خیلی توصیه نمیشه. بالاخره چادر هم یه فضای سربسته هست. خب شما رفتید طبیعت، میخواید اونجا خوراک بپزید، اون گاز رو ببرید بیرون و از فضای طبیعت استفاده بکنید و همونجوری که دارید از طبیعت لذت میبرید میتونید خوراکتون رو هم بپزید. ممنون از توضیحاتت. یه اجاق گاز مسافرتی که تو تفریح ازش استفاده میکنی با خودت آورده بودی، میشه بهمون نشون بدی؟ آره آوردم که اینجا بهتون نشون بدم. این هست، همونجوری که گفتم معمولا چیز دارن، بسته‌بندی‌های خیلی خوب و راحتی دارن. این نمونه کیف داره که خب خیلی راحت و سبک خودت هم میتونی امتحانش بکنی، شاید کمتر از 1 کیلو وزنش باشه. نه واقعا سبک. بعد حالا من اینو اینجا باز میکنم، مثل جوایی که به چیزه سامسونتی یا این دریشارژیا. آره یه بند کاتالوگ توشه که نکات ایمنی و نکات مهمش روش نوشته شده که بهتره که یه دور قبل از استفاده حتما اینو مطالعه بکنیم. بعد حالا من خود این اجاق گاز رو در میارم، این رو بذاریم پایین. خب اینجا یه دونه صفحه داره که این صفحه جابجا میشه که همونجوری که میبینید برای گذاشتن قابلمه و مایتابه و کتری و اینا. دقیقاً مثل شعله گاز خودمونه که توی خونه روی شعله قرار داره دیگه. آره مثل اون طرح شده. این هم کپسول گازی هست که توی ویدیو هم راجع بهش صحبت کردیم. کپسول گاز این همونجوری که میبینی بوتان و پروپان هست، روش نوشته شده بوتان و پروپان گاز. بعد سر ایمنی داره. خب من اینو باز میکنم، بعد روی این پایه‌ها قرار میدم. اینجا یه فضای مخصوص برای این داره، اینو که اینجا گذاشتیم. خب ببین اینجا یه دونه چفت داره، تا زمانی که من این چفت رو نزنم گاز عمل نمیکنه. اینم که میذاریم رو سر این قسمتش که میخوایم روش کابل ماینا بذاریم برای استفاده کردن. بعد اینجا یه دونه شاسی، یه دونه در واقع حالت سلکتوری داره که هم جرقه زنش هست و هم این که گاز رو روشن میکنه. خیلی راحت گازش روشن میشه و فشار شعله گازش هم کم و زیاد میشه. بعدم که وقتی خاموشش میکنید، الان اینجا فکر میکنم که اون دوربین پیدا باشه، وقتی که اینو خاموش میکنید به طور اتوماتیک این محافظ میپره بالا و دیگه اگر بچه‌ها بخوام با این گاز بازی بکنن دیگه گازی نیست که بخوام روشنش بکنم. و اگه شما بخواید دوباره ازش استفاده بکنید باید این شاسی رو بدید پایین، چفت که شد حالا دوباره میتونید روشنش کنید و روش خوراکتون رو گرم کنید یا آب جوش بیارید یا هر استفاده دیگه. همونجوری هم که توی ویدیو گفتم، بعد از استفاده که تموم شد کافیه سیلندر گاز رو برداریم، در سیلندر گاز رو ببندیم و دیگه الان کل این سیستم کاملا ایمن هست و خطری برای کسی نداره. این هم که گفتیم توی سوپرمارکت ها خیلی به راحتی میتونیم پیدا کنیم. بله فروشگاه ها اونو دارن و راحت میتونیم پیدا کنیم. خیلی هم خوب و عالی. امیدوارم جواب همه سوالاتتون رو گرفته باشید. اگر میخواید لوازم جانبی این اجاق گازهای مسافرتی هم بشناسید حتما تو کامنت ها به ما بگید. سایت ما به آدرس shcstore.ir برید و مقاله کامل این گفتگو رو بخونید و یادتون نره تکنولوژی برای همه است.